بیننده‌های نهایت عزیز برنامه در اثار اشک، سلام به شما آرزو می‌کنم صحتمند و تندرست باشین و تشکر می‌کنم از تمام عزیزانی که به برنامه در اثار اشک کمک کرده بودن. البته به برنامه‌های قبلی ما باز هم کمک شما رو در برنامه‌های مختلف در اثار اشک خواهان هستیم. موضوع برنامه امروز در اثار اشک حکایت زندگی خانواده‌ای البته تشکیل میده که پدرشان نابینا هستند و با مشکلات سخت و جدی اقتصادی روبرو هستند. این که حکایت زندگی این خانواده از چی قرار است و با چی مشکلاتی دست و پنجه نرم میکنن و زندگی را با چی مشقتی سپری میکنن، بهتر است که از خود این خانواده و از زبان خودشان بشنویم. سلام به همه‌تان برادر عزیز، خوب هستین؟ شکر الحمدلله. من انجینر خانشیرین هستم، یک باشنده شهر کابل می باشم. ما خودم قبلا در یک شرکت خصوصی کار میکردم. در مسیر را پایین شدم و توسط افراد مسلح لطوکوب قرار گرفتم. بعد از او دیگه فشارم بالا رفت، فشار عصبیم، چشمای خود از دست دادم. دیگه اینا 1 سال و 2 ماه میشه که همین حادثه سر من شده. دیگه فعلا در خانه کرایی زندگی میکنم. ای سر عیال هستیم. دیگه تفلک هایم خورد هسته، دخترک هم خورد هستن. تفلک هایم دیگه کام حساب کتاب نداریم، کام عایدی نداریم، کام کسی نیست به ما نفقه بیارن. یردم شهید در کنج خانه شدیم، چشمایم کور شده. بچه هایم کچالو سودا میکنه، 5 نان میاره. دیگه از کرای خانه و گپ سخن هم باقی هستیم. دیگه بعد از او تفلک های مکتب میره، نان صبح بیگار نداریم. از تمام هموطن ها و تجارا و هر کسی هستند به رضای خدا برای ما کمک نهایی کنن که ما از این دردم شهیدی، از این گشنگی، نان چاشو داریم، فردا نداریم. قطعا هیچ چیزی هم در خانه پیدا نمیشه. یعنی تقریبا 1.5 سال میشه که به این حالت گرفتار هستم. خب چشمای شما تداوی داره نداره؟ چی گفتن دکتر صاحبا؟ امکان تداوی داره و فشارشتا عصبی ما چی شده، خب امکانات پول نیست که تداوی کنم. اینا خانم شما هستن؟ اینا طفلایتان هستن؟ اینا طفلای ما از خانم هسته. یعنی طفلای میبینین، یعنی میجه هست یک تایش اونجا کچالو برده، چرا قم شده هستن اونگاه بردن کچالو خودم. چرا کچالو بردن لباش سرک باید سودا کردن. دیگه چیزی ایروخی از وان نمیاد. دیگه 5-6 مکتب هستن. بعد از 4-1 بجه با مکتب میرن. قندولک خودتان کار میکنی؟ بله. چی کار میکنی؟ مصرف چی کار هستی؟ من کچل فروشی میکنم در لب سرک. گاهی مردم هست میخرم نمیخرن، دیگه نمیتونه زندگی میگذارم. خودت صنف چند مکتب هستی؟ 6. صنف 6 مکتب هستی. روزانه که میری کچلو فروشی میکنی میبری، چند کار میکنی؟ یعنی عایدت چقدر است؟ عایدم 30-40 روپه زیاد نیست. 30-40 روپه. خواهر عزیز، شما با این عاید کمی که اولادایتان دریافت میکنن چگونه زندگی را سپری میکنین؟ چقدر مشکلات دارین؟ میشه کم از شما هم بگین؟ بسیار سخت واقعا. 50 افغانی را میاره، 5 دانه نان میخریم، کس سیر میکنه کسی نمیکنه. یک روز مکتب میرن، 3 روز نمیرن. کچالو رو جوش میتم، نصفش فروخته میشه، نصفش نمیشه. بسیار زندگی سختی را میکنی واقعا. کس نیست به ما کمک کنه. انجینر صاحب مریض در کنج خانه، پیسې دوایش نداریم. بسیار مشکلات سختی را میکنی واقعا، بسیار زیاد. بسیار. خودتان کدام جای کار نمیکنین؟ زمینه کار به خودتان مساعد نیست از این مشکلات برای این یا خیر؟ نه خیر، چیز کار نمیکنیم. در خانه هستیم، دیگه کار نداریم. درس مکتب کم خواندیم، دیگه توان کار نداریم کار کنیم. در خانه هستیم، امسی بچه کاس کار میکنن، 1-4 دانه 5 دانه نانی که میارن در اونم گذران میکنیم. 4-5 مکرای خانه مانده. انجینر صاحب مریض، پیسې دوایش نداریم. طفلکا مریض شو ایران میمانیم که چی کنیم؟ مثل خودم مریض هستم، کسی سفرای من در عملیات است، نقصای خودم هم هست. بسیار وضعیت خودم خراب است، مریض هستم. دیگه توان هیچ چیز نداریم خور. این تو هردم شهید در کنج خانه ماندیم، چی کنیم؟ برادر عزیز، شما در جایی که کار میکردین از جای برای شما بیمی، یعنی پول کاری و یا که چشم نقطه از دست دادین به شما پول ندادن، چگونه؟ نه دیگه شرکت یک شخصی بود، دیگه چشم کور شد، پشتی نگشتت نتان، دیگه هیچ یاد ما را نکردن. خودشون گریختن رفتن، پیسای مردم هم بردن. هیچ معلوم از بهم کلگی که همون
شرکت فعلا گریخته. وقتی که این مشکلات میبینین و در زندگیتان تجربه میکنین و میفهمین که فرزندانتان با چی مشکلات مواجه هستن، چی حس دارین؟ میشه کمی از حس درد و رنجتان به هموطنان ما، کسانی که مخاطب ما هستن، بیان کنین؟ ما این حس که میکنم شب و روز گریه میکنم، دیگه جز چاره ای ندارم. همه اولادایم هم گشنه هستید، سیر هستید، لوچ هستید، پوت هستید، همه قبل در مکتب میگم گشنه بخوانید. پای لوچ هم که رفتن تا مکتب بود نداشتن، حتی پدونشان سعی کنید سراج غار شاریده. اگه گشنه میرن میان رنگایشان زرد، دیگه ایسی از ایره میکنم دلم در کفیدن میام، ما چاره ای ندارم، پولی تداوی ندارم، نان روزگار صحیح نیست که این تفلک ها باره باز این یک تفلک خوردم از گشنه میشه گریان میکنه، دیگه مرام گریان میگیره قطش گد. باز این اولاد گریان کرده کلش در گردم جمع میشه، ما هم گریان میکنم، دیگه نمیتونی یک وضعیتی نمیتون حالت واقعا تیر میکنیم، دیگه چاره ای نداریم. قند خاله خودت وقتی که میری کچلو فروختن چی مشکلات رو میبینی؟ مردم با خودت چه قسم برخورد میکنه؟ رویشان چگونه است؟ رویشان دیگه میگه که دای پیشه خانه نباش، در پیشه یا در دانای کلاب میرم ای میکنن، میگه برو ایجا نفروش، میگه دم کلاب ما را بند نکو. اینا متاسیه. چی آرزو داری؟ چه قسم زندگی داشته باشی؟ این مشکلات چقدر خود آزار میده؟ مرا بسیار زیاد آزار میده. ما از هموطنان خود خواهش میکنم که با ما کمک کنن، ما از این مشکلات براییم. کدام وقت شده که از طرف شب صبح یا چشت گوشنه بخوابی یا که گوشنه مکتب بری؟ چه قسم است؟ شده ای چی تو است سرمتر شده. چی نیاز داری؟ همین لحظه خودت چی نیاز داری به خاطر که مکتب تا بخوانی، بتانی درس بخوانی؟ ما میخوایم که چی کنیم، کالا صحیح بپوشیم بریم مکتب، درس یاد بگیریم، در یک جای برسیم. درس را مکتب که میری یاد میگیری ای که فکرت همه متوجه ازی است که چگونه باز بری پول پیدا کنی؟ چه قسم است؟ مکتب که میریم دیگه فکرم درس نیست، تشویش میکنم که برم چه رقم نان شو پیدا کنیم. یعنی تو خودت تشویش میکنی؟ ها. اگر روز کار نکنی چی اسمی داشته باشه که کار نکنی فروختنش کچلویت؟ کار نکنم بسیار زیاد جگرخون میشم، گریان میکنم پیش خود. پیش خود گریان میکنی؟ ای تو وقت هم شده که کار نکرده باشی، گریان کرده باشی و هم ناامید طرف خانه آمده باشی؟ شده. زیاد نفرایم کده، گفته برو ایجا نفروش، گفته برو طرف خانه، باز ما کار نکردیم آمدیم خانه. همه روز میری به کار میکنی؟ هر روز میرم. وقتی که طفلایی را که به همسن سال خودت از میبینی که زندگی خوب دارن چی اسمی داشته باشی؟ ما میخوایم که ما اون رقم مثل از ما شاییم زندگی ما. خب داینده وقتی که درس بخونی چی میخوای بخیر شوی؟ ما میخوایم انجینر شویم داینده. انجینر شوی انشالله بخیر میشی، تشویش نکن. پدر جان بازم میشه که شما از مشکلاتون بیشتر بگوین و از هموطنان ما، کسایی که مخاطب برنامه ما هستن، تقاضا کنین که شما را کمک کنن. همینطور مشکلات اقتصادی در خانه نان یافت نمیشه قطعا. این تفلک هایم به نمی حالت کچال فروشی میکنه، یارم باعث آزار اذیت هم قرار میگیرن، با گریان کده میان خانه که ولی نشه چی رقم و نمیدو شوا گوشنه خو میشن، صبح هم یافت نمیشه. به نمی شکل گذران ما به نمی شکل است. دیگه جز ما خود یک دست پایم هم نمی بود، یک رای داشت چشم نیست، من هیچ چاره ای ندارم، هیچ چاره نمیتونم جز زاریم در کفیدن میان. دیگه قطعی نمیشته که گریان میکنیم و خدا را یاد میکنیم، دیگه هیچ چاره ای دیگه نداریم. خانه هم کرایه عکس صاحب خانه هم یا کم کرای خانه چطور شد، حالا برای ما برایم چه رقم کنیم، کجا بریم، چطور شد دیگه نمیتونه. وضعیت اساس از جمع دوستای تجارای هموطن ما در هر کشوری که هستن، در هر جایی که هستن در وطن هستن، یعنی وضعیت ما، یعنی حالت ماست، کدام گپی چیز نیست. دیدید ما را به هر شکل
برای ما کمک کنند که ما از این وضعیت برایم. خودشان طفلدار هستند دیگه، هستن طفلایشان به این حالت باشه چه رقم دلایشان میزنیم. طفلی ما به این حالت چشم خودمون کور دیگه، طفلک خوردم هر ساعت گریان میکنه از گوشنگی دیگه. تقاضایی داشتن که یا مکتب می بخوانه، در یک محصل در گپ سخن برسن، ما خوب خدمت کنم. ولی نمی تا حالت سری ما ظالم ها آوردن، ما به نمی تا حالت چشمای ما دست دادم، درات پایین کردن، لطوکوبم کردن. ما طالب بود هر کسی که بود در مسیر را، یعنی کنج خانه افتیدم، یعنی 1.5 سال تقریبا میشه دیگه. از همه از کلگی خواهش میکنم بر رضای خداوند برای ما کمک کنن. آرزو میکنم هموطنان که توانمند هستن و میتونن این خانواده را همچنان کمک کنن تا اینا هم از مشکلات اقتصادی که دارن اندک رهایی پیدا کنن و بتونن حداقل لقمه بر راحتی بخورن و زندگی را به صورت عادی به پیش برن. اگرچه در افغانستان به صورت عادی زندگی کردن هم خیلی مشکل است، اما با آن هم میبینیم بعضی از خانواده ها را که واقعا تحت خط فقر قرار دارن و زندگی برشان بسیار دشوار است. با امید کمک کردن و از خواهر ما میشنویم صحبت های اخیری که دارن، ای که وقتی مشکلات میبینن در زندگی خود، وقتی میبینن شوهرشان نابینا هست، وقتی میبینن فرزندانشان خرد است و میرن کار میکنن، چی حسی دارن، چقدر مشکلات تجربه میکنن، میشه کم بگین؟ خواهر قند بسیار رنج میبرم. اولادکای میره یک روز کار میکنه، یک روز میکنن، مریض میشن، پیسه دوا نیست، نان نیست، نمیال صبح چای نخوردن، چیز نبود بخورن، کلشان گشنه هستن دیگه. وقتی که نباشه چقدر رنج میبرم آدم، بسیار رنج میبرم. خودم مریض هستم، دست پای میلرزه، قلبم تکان میکنه، کسی صفرای من پلو چی از برآمده دیگه، پیسه تداوی امروم ندارم. بسیار رنج میبرم خواهر قند، بسیار زیاد. بسیار زندگی ما خراب است، خانه کرایی، بیچارگی، صاحب خانه میاد بلا میاد بلا برق میاد، بسیار رنج میبریم که نباشه من چطور کنم خدایا. روز 10 دفعه صاحب اولی میاد، پیسه بلا برق میاد بلا میاد، میگم انجینر صاحب بگویم چی قرار میبره، چی کنم محرقه. هر دقیقش رنج است بر ما. زندگی بسیار خراب است، بسیار زیاد. خودم هم جور نیستم، مریض هستم، بسیار زندگی خراب داریم دیگه. مشکلات رو داریم، خداوند خودش کمک کنه دیگه. این کسایی که پیسه دار هستن، پولدار هستن، قدما کمک کنن، ببینن زندگی ما را، اولادای ما را. این دادن بچگکای دیگه هم نیست، اونا رفتن در کچول فروشی رفتن تا یک بشر میان خودم فروخته میشن، نمیشن نان میارن نمیارن. یعنی متاسفیم دیگه، بیچاره. تشکر از شما بسیار زیاد که اینجا خدا به زحمت ساختین، پیش ما آمدین، از ما خبر گرفتین، احوال گرفتین. تشکر بسیار زیاد. خداوند جان جور وقت خوش بده شما رو. خب این نسخه را که میبینیم، این نسخه هم همه از معاینات شماست به خاطر چشمتان برادر؟ بله. در مرحله چیز کردیم، نقصه و گپ سخن داده، یک در اون وقت یک تیاچه گرفته تانستیم دیگه، نقصه هم دوایش گرفته نتانستیم. روز از تشویش مایی در کیسه صفراش پلیو برآمده، اون نقصه از او را میتونی سعی کنید. تشویش خانه و کل این سرازی یا منطوری درد گرفتار شده دیگه. یعنی درد رنج کشیده هستیم دیگه. این نقصه های ما هستن اینجا. خب قند خاله خودت خواسته که از هموطنان ما که مشاهده میکنن برنامه ما رو داری، میشه خواسته بیان کنی، مشکلت بیان کنی؟ ما میخوایم از هموطنان خود که با ما کمک کنن، ما درس بخونیم، با این خود یک چیز شویم که ما از این حال روز برایم. با امید از اینکه هموطنان نهایت از ما که حکایت زندگی این خانواده را شنیدن، باز هم کمک کنند دست این خانواده را همچنان بگیرن. اگر چی بیان کردن مشکلات و دردهای خانوادهایی که در افغانستان زندگی میکنن بسا دشوار است، اما ما کوشش میکنیم که در حد توان اون مشکلات براتون بازگو کنیم. ما تا به چشم خود نبینیم که خانواده با چی مشکلات مواجه هستن، واقعا زندگیشان و مشکلاتشان درک کردن نمیتونیم. اما زمانی که میبینیم واقعا خیلی سخت است، خیلی
بسیار شرایط دشواری است زندگی کردن در افغانستان و مخصوصا وقتی که مریض باشین، نابینا باشین و نتونی که زندگی کنی و مسئولیت خانواده 8 نفری را هم به دوش داشته باشی. با امید از که شما خانواده عزیز که توانمند هستین و امروز نیازمند نیستین، دست این خانواده را بگیرین تا که هم برای ثواب شود برتان در آخرت و هم باعث البته آرامی وجدانتان در دنیا شود. با امید از که این خانواده را کمک کنین. این بود برنامه این هفته در اصال اشک که تقدیم حضور شما خانواده نهایت گرامی گردید. با امید از که کمک کنین و ما کمک به این خانواده برسانم و بعداً باز هم با این خانواده برنامه داشته باشیم و دیگر اشکی را در چشم این خانواده نبینیم و لبخند خوشی باشه، لبخندی که حداقل خرج خوراک روزانه و معیشت زندگی روزمره خود داشته باشند. تا برنامه بعد و دیدار بر الله حافظ، مددگارتان باد، موفق باشید. تشکر از اینکه بیننده برنامه در اظهار اشک هستید. اگر می‌خواهید برنامه قبلی ما را مشاهده کنید پس اینجا را کلیک کنید و اگر می‌خواهید برنامه بعدی ما را مشاهده نمایید پس اینجا را کلیک کنید و اگر می‌خواهید بیننده برنامه‌های مختلف در اظهار اشک باشید پس کانال یوتیوب ما را سابسکرایب کنید.